سلام و درود به همه مسافرایی که دور از وطن هستید. پیش از همه در این شب دعاگوی آن هستیم که خداوند همه مسافرها در پناه عصمتش نگهبان باشد. یک شعر که دسترس کردم از شاعر شیرین کلام ما نصرت الله بابای فی باروخی، یک شعر خوب است، انشالله که به شما پسند میاد. دوستان عزیز، با همه اسباب ارمانه پیشکش شما میکنم عزیزان. از ده سفر کردم و داغی پدرم، دل گم زندا به یاد باغی پدرم. ای دادی مسافری دلم تاریک است، ای دادی مسافری دلم تاریک است. به شعله لرزان چراغی پدرم، به شعله لرزان چراغی پدرم. ره دورم و چشمان پدر در راه است، هر یک نفسش بسانی دودی آه است. آخر به کجا زنم سری سختم را، افسوس که دستی آرزو کوتاه است. آخر به کجا زنم سری سختم را، افسوس که دستی آرزو کوتاه است. از ده سفر کردم و داغی پدرم، دل گم زندا به یادی باغی پدرم. ای دادی مسافری دلم تاریک است، ای دادی مسافری دلم تاریک است. به شعله لرزان چراغی پدرم، به شعله لرزان چراغی پدرم. از دوری فرزند پدر شد غمگین، شد هاته اوزی به کسی شور زمین. باغش همه گشت منزلی زاغ و زغن، و مزرعه سبز و خرمش زرد و حزین. باغش همه گشت منزلی زاغ و زغن،
و مزرعه سبز و خرمش سبز و زرد و حزین. از ده سفر کردم و داغی پدرم دل گم زندا به یادی باغی پدرم. ای داد مسافری دلم تاریک است، ای داد مسافری دلم تاریک است. به شعله لرزان چراغی پدرم، به شعله لرزان چراغی پدرم از ده سفر کردم و داغی پدرم. خداوند کریم نگهبان همه مسافران باشد.